سلام دوستان عزیز، خوش آمدید به ششمین درس آموزش اکسل 2021. امروز میخوایم از منوی فایل برای شما شیر تدریس بکنیم. شیر یعنی شریک ساختن. از این قسمت میتونیم ما فایل ما رو با دیگران شریک بسازیم. میتونیم از طریق ایمیل یا هم میتونیم از طریق از اینکه در بخش کلاود یا حافظه انترنت در ون درایو ذخیره بکنیم بتون افراد دیگه هم از این فایل ما استفاده بکنیم. خب زمانی که ما بالا شیر کلیک کردیم طوری که میبینید دو بخش است، شیر with people و ایمیل است. شیر with people طوری که چند لحظه پیش هم براتون گفتم ما میتونیم این به افراد دیگه شریک بسازیم. اما شرط اولش چی است؟ ما فایل ما رو باید در ون درایو ذخیره کرده باشیم. ون درایو یک حافظه ابری است که از طریق شرکت مایکروسافت آماده شده و تا 5 جی بی بر ما حافظه رایگان میتونه و اضافه تر از اون ما باید خریداری بکنیم و در صورت که اینترنت فعال باشه ما اگر اکانت داشته باشیم در شرکت مایکروسافت در سایت مایکروسافت میتونیم ما از حافظه استفاده بکنیم. کدام مشکلی نداره. فعلا زمان کلیک میگیم چون اینترنت ندارم. زمان که اینترنت داشته باشیم بالا از کلیک کنیم صفحه ایمیل بر ما باز میشه، میگه ایمیل آدرس پرتو و پسورد تا. البته ایمیل آدرس همون ایمیل آدرس که اکانت مایکروسافت با او ساخته باشیم. بعد هم بخش بر ما باز میشه و بعد میتونیم فایل ما رو در اونجا ذخیره کنیم. و بعد ایمیل داریم. ایمیل چیه؟ از طریق میتونیم ما فایل ما رو با دیگر ایمیل بکنیم. سندس اتچمنت ما میتونیم به شکل اتچمنتی روان بکنیم و اتچمنت به این معنی که خود فایل اتچ میشه و قابل دانلود است. و سندس لینک سر لینکش به او شخص فرستاده میشه و در صورتی در اینترنت باشه باز شخص میتونه که به لینکش از طریق لینک به اصل فایل مراجعه بکنه و از او هم استفاده بکنه. و سندس پی دی اف میتونیم فایل به شکل پی دی اف به او روان بکنیم. یعنی اصل فایل اکسل به شخص انتقال نمیکنه بلکه در جریان از اینکه به او منتقل میشه به شکل پی دی اف تبدیل میشه و پی دی اف به شخص میرسه. اینو شخص نمیتونه در جدولی که از طریق اکسل برای او آماده کردیم تا داخل از او تغییرات بیاره. و سندس اکسپیس از طریق هم که با کسی روان بکنیم یا هم به شکل اکسپیس روان میشه، قابل تغییر نیست. و سند از اینترنت فکس از طریق میتونیم ما فکس بکنیم فایل ما رو به شخص با شرطی که ما فکس نمبر از او داشته باشیم و ما از این گزینه‌های ایمیل که استفاده میکنیم یا شیر with people در کل باید اینترنت حتما موجود باشه. بدون از موجودیت اینترنت ما از این گزینه استفاده کرده نمیتونیم. چون اکسل خودش تکرار درسی از بخش ورد است. البته گزینه‌های ما فعلا امروز خواندیم تمام گزینه‌هاش نمیگیم. بعدن فانکشن‌هایی که میخونیم اونا در ورد وجود نداره. اما درسی که امروز ما برای شما درس دادم یا آموزش در ورد هم برای شما آموزش داده شده. بنان ما نمیخوایم در اینجا بیشتر بپیچیم. اگر میخواین شما اینا مشاهده بکنین که چه قسم از طریق اینترنت بتونین با کسی فایل روان بکنین، چه به شکل پی دی اف باشه، اکسپیس باشه یا به شکل اتچمنت باشه یا چه قسم میتونین که فایلتون در ون درایو ذخیره بکنین. پس میتونین درس به صورت عملی در ویدیو آموزشی ورد 2021 در بخش شیر مشاهده بکنین. خب امید است درس امروز ما خوشتان آمده باشه. ویدیو ما لایک بکنین، چینل ما رو سابسکرایب بکنین و زنگ بالا فشار بدین تا ویدیو جدید که آپلود میکنیم اونا رو هم مشاهده بکنین.